دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. ما در تاریخمون 3 مصاحبه جنجالی و منحصر به فرد داریم از 3 شخصیت برجسته و تاثیرگذارمون. اما متأسفانه به خاطر سانسور و عدم صداقت برخی از انسان‌ها و نداشتن وجدان کاری بعضی از اونها، این مصاحبه‌ها یا چاپ نشده یا به درستی و با صداقت ترجمه نشده. از امروز می‌خوایم به ترتیب 3 مصاحبه مهم و جنجالی اوریانا فالاچی، روزنامه‌نگار معروف ایتالیایی، با محمد رضا شاه پهلوی، آیت الله خمینی و مهندس مهدی بازرگان، اولین نخست وزیر ایران رو براتون بدون سانسور و کوچکترین تغییری ارائه بدیم. از همین حالا برای شنیدن چیزهای متفاوت با پیش‌زمینه‌های فکریتون نسبت به این شخصیت‌های سیاسی آماده باشید. 3 مصاحبه یا در واقع 3 جعبه سیاه از اسرار ناگفته و ناخوانده تاریخ معاصر کشور عزیزمون ایران. اولین مصاحبه اوریانا فالاچی با محمد رضا شاه پهلوی در تاریخ اول دسامبر سال 1973 در روزنامه نیویورک تایمز به چاپ رسید. این مصاحبه توسط کانال ما یعنی پارادوکسیلین ترجمه شده. هیچ اعمال سلیقه‌ای در این ترجمه انجام نشده، چرا که ما بی‌طرفیم و در کانال پارادوکسیلین همیشه قضاوت به شما سپرده میشه. ما در اینجا موضع بی‌طرفی خودمون رو اعلام کردیم. اما اینکه اوریانا فالاچی و روزنامه نیویورک تایمز چقدر در این مصاحبه صداقت به خرج داده یا ندادند رو تضمین نمی‌کنیم. قضاوت با شماست. نام این ویدیو مصاحبه اوریانا فالاچی و محمد رضا شاه پهلوی. اوریانا فالاچی: عالی جناب، شما در مصاحبه دیگر گفتید اگر می توانستم زندگیم رو دوباره از سر بگیرم، یک ویولونیست، یک جراح، یک باستانشناس یا یک بازیکن چوگان می شدم. هر چیزی جز یک پادشاه. محمد رضا شاه: به خاطر نمی آورم که چنین حرفی زده باشم، اما اگر هم چنین چیزی گفته باشم، منظورم این بوده که سلطنت دردسر بزرگی است که اغلب برای یک پادشاه اتفاق میافتد که از این پیشه خسته شود. برای من هم گاهی اتفاق میافتد، ولی وقتی شما میگویید نسل پادشاهان رو به انقراض است، فقط یک جواب میتوانم بدهم، اینکه وقتی سلطنت نباشد، آنارشیسم و حکومت چند نفری یا دیکتاتوری خواهد بود. در هر صورت حکومت و نظام سلطنتی تنها فرم موجه برای حکومت ایران است، به شرطی که من پادشاه باشم. برای انجام کارها قدرت لازم است و برای نگهداری قدرت هیچ احتیاجی به اجازه یا مشورت با کسی نیست و نباید با کسی در مورد تصمیم‌ها بحث کرد. البته من هم ممکن است اشتباه کنم. من هم آدم هستم، چون میدونم مأموریتی که دارم باید آن را به پایان برسانم. بنابراین تصمیم دارم بدون کنار گذاشتن تاج و تخت آن را به آخر برسانم. مسلماً آینده را هرگز نمیتوان پیش بینی کرد. بله، من هم حتم دارم که سلطنت در این کشور بیشتر از حکومت‌های شما دوام خواهد داشت. یا بهتر بگویم که حکومت‌های شما زیاد طول نمی‌کشد، ولی مال ما چرا؟ اوریانا: علی جناب، چند بار خواستن شما را به قتل برسانند؟ محمد رضا شاه: تا الان 2 بار و بعداً خدا می‌داند. اما چه معنی دارد؟ من در وحشت کشته شدن زندگی نمی‌کنم. واقعاً هرگز به این مسئله فکر نمی‌کنم. اما قبلا مثلا 15-20 سال پیش گاهی به این موضوع فکر می‌کردم و به خودم می‌گفتم نباید به این محل بروم. شاید برایم نقشه قبلی کشیده شده باشد. یا نباید سوار فلان هواپیما شوم، چون احتمال دارد بمبی در آن کار گذاشته باشند که هنگام پرواز منفجر شود. اما حالا دیگر ترسی از مردن در من وجود ندارد. این همه اطمینان و آرامش از آنجا برای من به وجود میآید که فکر می‌کنم تا وقتی که مأموریتم را به پایان نرساندم کشته نخواهم شد. من زنده خواهم ماند تا زمانی که آنچه را که قصد انجامش را داشتم به پایان برسانم. با آن روز توسط خدا مشخص شده است، نه کسانی که می‌خواهند مرا ترور کنند. اوریانا: علی جناب، چرا این همه غمگین به نظر می‌رسید؟ محمد رضا شاه: ممکن است حق با شما باشد. در قلبم شاید من یک مرد غمگین هستم، اما یک غم عرفانی است. بنابراین من معتقدم غمی است که از وجه عرفانی من سرچشمه می‌گیرد. نمی‌دانم چگونه می‌توانم این شرایط را توضیح دهم، زیرا کوچکترین دلیلی برای غمگین بودن ندارم. اکنون به تمام آرزوهایم رسیدم، هم به عنوان مرد و هم به عنوان پادشاه. من واقعا همه چیز دارم و زندگی من مانند یک رویای عالی پیش می‌رود. هیچ کس در دنیا نباید شادتر از من باشد و با این حال. اوریانا: ولی شما هرگز نمیخندید. محمد رضا شاه: چرا؟ وقتی که چیزی واقعا خنده‌داری اتفاق بیفتد میخندم. من از آنهایی نیستم که به خاطر هر چیز مسخره‌ای بخندم. شما شاید بفهمید که زندگی من همیشه مشکل و خسته کننده بوده است. کافی است 12 سال اول سلطنت من را به خاطر بیاورید. روم 1953. مصدق رو به خاطر بیاورید. منظورم ناراحتی‌های شخصی خودم نیست، بلکه مقصودم ناراحتی‌های من شاه است. چون من قبل از اینکه یک مرد باشم، یک شاه هستم و یک شاه همه زندگیش مأموریتی است که باید به انجام برساند و بقیه‌اش به حساب نمی‌آید. اوریانا:
اینکه به جای یک مرد پادشاه بودن باید بسیار تنها باشید. محمد رضا شاه، پادشاهی که نیازی به پاسخگویی به گفته‌ها و کارهایش به کسی نداشته باشد، ناگزیر محکوم به تنهایی است. با این حال من کاملا تنها نیستم، زیرا نیرویی که دیگران نمیتوانند درک کنند با من همراه است. نیروی عرفانی. علاوه بر این من پیام دریافت میکنم. من از 5 سالگی با خدا در کنارم زندگی کردم، از آنجا که یعنی خداوند آن الهام‌ها را برای من فرستاد. اوریانا، الهام‌ها؟ محمد رضا شاه، الهام، رویا، بله، چشم‌اندازها. اوریانا، از چی؟ برای چی؟ محمد رضا شاه، از پیامبران. من واقعا تعجب میکنم که شما این را نادیده میگیرید. معلوم است که من رویایی داشتم. من حتی آن را در بیوگرافی خودم آوردم. در کودکی 2 الهام داشتم، یکی در 5 سالگی و دیگری در 6 سالگی. اولین بار پیامبرمان علی را دیدم که به دین ما غایب شد تا روزی که دنیا را نجات دهد برگردد. تصادف کردم، به یک صخره سنگ خوردم و مرا نجات داد. خود را میان من و صخره قرار داد. میدانم چون اون را دیدم و نه در خواب، در واقعیت مادی. اگر منظور من را متوجه شدید، فقط من به تنهایی او را دیدم. کسی که با من بود اصلا اون را ندید. اما قرار نبود جز من هیچ کس دیگه ای او را ببیند. زیرا میترسم من را درک نکنی. اینجا یک پرانتز باز کنیم. اینکه تو متن اصلی وقتی من داشتم میخوندم دقیقاً پیامبر و علی اومده، در صورتی که ما هم چیزی نداریم. پیامبر ما حضرت محمد و اگرم قرار بود از حضرت علی صحبت کنیم بعد میگم حضرت علی امام، یا اگه از حضرت مهدی داره صحبت میکنه که اصلا بحث غیبت و بحث غیب شدن رو داره مطرح میکنه. اوریانا فالچی هیچ آشنایی با دین اسلام اصلا نداشته و تو ترجمه هم کاملا اشتباه کردن. حالا اگه اون به انگلیسی یا به ایتالیایی مصاحبه کرده، من فکر می‌کنم اصلا نتونسته منظور شاه رو برسونه. ولی اینجا ما دقیقاً متوجه میشیم که اصلا بحث سر احتمال خیلی زیاد بحث مهدی موعوده، چون داره از موعود حرف میزنه، از غیبت و نجات دنیا داره حرف میزنه که این نه بحث حضرت محمد بوده نه بحث حضرت علی. اینجا من مجبور شدم این پاراگراف رو بگم، چون منم وقتی که داشتم میخوندم تعجب کردم، احساس کردم شاید اشتباه شده، ولی چون از اونجایی که داشتم از خود نیویورک تایمز این مصاحبه رو برمی‌داشتم و اصلا نسخه دیگه‌ای وجود نداره، نسخه اصلی، اینم واسه من جای سوال داشت. اینجا اینو گفتم که فکر نکنید تحریف شده. هرچند بماند که شما تو کامنت ها هر چی که بنویسید من به نظر شما ارزش قائلم، نه تایید میکنم نه تکذیب میکنم. فقط از یک چیزی مطمئنم، کاری که ما انجام دادیم کاری بوده که بحث ترجمه است. کاملا ترجمه کردیم، ما کلمه به کلمه ترجمه کردیم، ولی جایی که متوجه نمیشیم و به این شکل من مجبورم ورود کنم و یه سری مسائل مطرح کنم. اوریانا، نه اعلی حضرت، من اصلا درک نمیکنم. محمد رضا شاه، به این دلیل است که شما مؤمن نیستید. تو نه به خدا اعتقاد داری و نه به من. خیلی ها این کار را نمی‌کنند. حتی پدرم هم حرفم را باور نکرد. او هرگز این کار را نکرد و همیشه با آن می‌خندید. علاوه بر این بسیاری از مردم هرچند با احترام اما از من می‌پرسند که آیا هرگز فکر نکردم که این فقط یک ترفند تخیل باشد، تخیل کودکانه. پاسخ من این است: نه، چون به خدا ایمان دارم و از طرف خداوند برای انجام وظیفه انتخاب شدم. رویاهای من معجزاتی بود که کشور را نجات داد. سلطنت من کشور را نجات داده است. این کار را انجام داده است زیرا خدا در کنار من بود. اوریانا، آیا شما فقط در دوران کودکی و یا در بزرگسالی این دیده ها را داشتید؟ محمد رضا شاه، به عنوان یک بزرگسال هرگز، فقط رویا می‌بینم. اوریانا، چه خواب‌هایی عالی جناب. محمد رضا شاه، رویاهای مذهبی، رویاهایی که در آنها دیدم در عرض 2 یا 3 ماه چه اتفاقی خواهد افتاد. برخی به تناسخ اعتقاد دارند، من به پیش آگاهی اعتقاد دارم. روزی که از فاصله 6 فوتی به من شلیک کردند، غریزه من بود که نجاتم داد. زیرا به طور غریزی در حالی که قاتل هفتیر خود را به سمت من خالی می‌کرد، چیزی را اجرا کردم که در بوکس به رقص سایه معروف است و کسری از لحظه قبل از اینکه قلبم را نشانه بگیرد کنار رفتم، طوری که گلوله در شانه‌ام فرو رفت. یک معجزه. من هم به معجزه اعتقاد دارم. اگر در نظر بگیرید که چگونه 5 گلوله به من اصابت کرد، یکی به صورت، یکی به کتف، یکی در سر و 2 گلوله در بدن و اینکه آخرین گلوله در لوله هفتیر گیر کرده بود. باید به معجزه ایمان داشته باشید. می‌بینم که باور نمی‌کنید. اوریانا، بیشتر از ناباوری قاطی کردم. من خیلی قاطی کردم عالی جناب، برای اینکه خود را نزد شخصی که نمی‌توانستم پیش بینی کنم می‌بینم. من هیچ چیزی درباره این معجزه‌ها و خواب‌نمایی‌ها نمی‌دانستم. من آمدم که درباره نفت کشورتان با شما صحبت کنم. همچنین درباره ازدواج و طلاق‌هایتان. این طلاق‌ها باید درام‌های تلخی بوده باشند. اینطور نیست علی جناب. محمد رضا شاه، گفتنش مشکل است، برای اینکه زندگی من در ماه سرنوشت نگاشته شده و زمانی که میبایست احساسات خود را جریحه دار کنم، فکر اینکه فلان درد خاصه سرنوشت من بوده خودم را تسکین دادم. زمانی که باید وظیفه انجام داد، نمیشود بر ضد سرنوشت شورید.
و در یک شاه احساسات شخصی به حساب نمیآید و هرگز برای خودش گریه نمی کند، چون حق ندارد. سلطنت وظیفه است و در من همیشه احساس وظیفه خیلی قوی بوده است. مثلا زمانی که پدرم گفت تو باید با شاهزاده فوزیه ازدواج کنی، من حتی فکر مخالفت کردن و یا اینکه بگویم نمیشناسمش را نکردم و چون وظیفه‌ای بود فوری قبول کردم. اوریانا: عالی جناب، مسئله شاهزاده فوزیه را کنار بگذاریم و مسئله ملکه ثریا رو در نظر بگیریم، چون خودتان اون رو به عنوان همسر انتخاب کردید. رها کردنش دردناک نبود؟ محمد رضا شاه: خب چرا؟ یک مدت زمانی چرا؟ حتی میتوانم بگویم برای مدتی یکی از بدبختی‌های بزرگ من طلاق ثریا بود. اما خیلی زود حق پیروز شده از خودم سوال کردم برای کشورم چه باید بکنم و جواب این بود که همسر دیگری انتخاب کردن و تقسیم سرنوشت با او و درخواست‌های جانشین تاج و تخت. میتوانم بگویم من احساسات خود را روی مسائل شخصی متمرکز نمی‌کنم، بلکه بیشتر متوجه مسائل پادشاهی هستم. من خودم را اینگونه تربیت کردم که برای تاج و تخت کشورم نگران باشم، نه برای خودم. اصلا ممکن است از بعضی چیزها، مثلا طلاق‌هایم و غیره، حرف نزنیم، چون من بالای هر چیزی و خیلی بالاتر از بعضی چیزها هستم. اوریانا: طبیعتاً عالی جناب، اما چیزی هست که نمیتوانم از سوال کردنش خودداری کنم. آیا حقیقت دارد که شما همسر دیگری اختیار کرده اید از روزی که جراید آلمانی خبر اون رو درج نمودند؟ محمد رضا شاه: مزخرفات است، نه خبر. بعد از اینکه روزنامه فلسطینی المحال به دلایل سیاسی این خبر رو چاپ کرد، آژانس‌های فرانسوی نیز اون رو منتشر کردند. این یک دروغ شاخدار و خجالت آور است. به شما میگویم آن دختری که در عکس به عنوان همسر چهارم من معرفی شده، دختر خواهر دوقلوی من است که عروسی هم کرده و یک بچه دارد. بله، بعضی از جراید خیلی کارها میکنند تا آبروی من رو بریزند. اما چگونه میتوانند بگویند منی که قانونی درست کردم که بر اساس آن بیش از یک همسر نمیتوان داشت، مخفیانه دوباره ازدواج نمایم؟ باور کردنی نیست، غیر قابل تحمل و خجالت آور است. اوریانا: ولی عالی جناب، شما مسلمان هستید و مذهب شما اجازه میدهد بدون اینکه شهبانو فرح را نفی کنید همسر دیگری بگیرید. محمد رضا شاه: بله، مذهبم به من اجازه داده، به شرطی که ملکه به من اجازه بدهد. ولی راستش را بگویم، حالت‌هایی وجود دارد که مثلا وقتی زن مریض است یا اینکه نمیخواهد به وظایف همسری احترام بگذارد، آدم باید بیشعور باشد که باور کند شوهر چنین زنی را تحمل کند. آیا زمانی که در اجتماع شما چنین اتفاقی میافتد، یک مرد معشوقی و معشوقه های انتخاب نمی کند؟ خب در عوض در اجتماع ما یک مرد می تواند به شرط توافق همسر اول به اجازه دادگاه همسر دیگری انتخاب کند و لازم است بدانید بدون این دو اجازه که قانون من بر پایه آن بنا شده، ازدواج مجدد صورت پذیر نخواهد بود. بنابراین من باید برای ازدواج مجدد قانون شکنی کرده باشم. آن هم با کی؟ با دختر خواهرم. گوش کنید، من برای چنین چیزی حتی حاضر نیستم لحظه‌ای مباحثه کنم. اوریانا: بسیار خوب عالی جناب، دیگر در این باره صحبت نمی‌کنیم و می‌نویسیم که شما شایعات را تکذیب می‌کنید. محمد رضا شاه: من هیچ چیز را تکذیب نمی‌کنم. من حتی زحمت تکذیب را به خودم نمی‌دهم. من حتی مایل نیستم اسمم برای یک تکذیب گفته شود. اوریانا: اما چطور؟ اگر تکذیب نکنید همچنان خواهند گفت که شما ازدواج کرده اید. محمد رضا شاه: قبلا از طریق سفارتخانه‌ها تکذیب کردم. اوریانا: اما هرگز کسی باور نکرده، بنابراین لازم است خودتان تکذیب کنید عالی جناب. محمد رضا شاه: اما عمل تکذیب ارزش من را پایین می‌آورد، به من توهین می‌شود، چون این مسئله برای من کوچکترین ارزشی ندارد. به نظر شما آیا درست است که پادشاهی مثل من، پادشاهی با مسئله مربوط به من، اونقدر خودش رو پایین بیاورد که خبر ازدواج با خواهرزاده‌اش را تکذیب کند؟ تهوع آور است. به نظر شما احمقانه نیست که امپراتور ایران وقت خود را صرف حرف زدن از همسران، زنان و این گونه چیزها بکند؟ اوریانا: ولی عالی جناب، اگر پادشاهی باشد که همیشه درباره روابطش با زنان صحبت می شود، آن پادشاه درست شما هستید و حال مرا شک برداشته که نکند در زندگی شما زنها هیچ به حساب می آیند. محمد رضا شاه: فکر می‌کنم این مطلب را خوب درک کرده اید. برای اینکه در زندگی من چیزهای دیگری ارزش دارد، چیزهایی که بر من اثر گذاشته، نه زنان هستند نه ازدواج‌ها. من زنان را بی‌ارزش نمی‌دانم و انقلاب سفید من بیش از همه به نفع آنها شد. برای اینکه آنها هر دو مساوات و مسئولیت داشته باشند، من مبارزه کردم تا جایی که آنها وارد ارتش شدند و بعد از تعلیمات نظامی 6 ماهه برای مبارزه با بیسوادی روانه روستاها شدند. نمیتوانم رک نباشم و نگویم که تحت نفوذ یکی از آنها بودم. زنان برای زیبایی و زن بودنشان به حساب میآیند و نمیخوام بیادب معرفی شوم، اما قانونا مساوی هستند، در حالی که از نظر توانایی چنین نیست. مثلا هرگز از بین زنان یک میکلانژ یا باخ بر نخواسته. حتی یک آشپز بزرگ در بین زنان ندیدم. مثلا خود شما در تمام گفت و شنودهایتان
با چند زن آشنا شده اید که قادر به حکومت کردن باشند؟ اوریانا: حداقل 2 نفر عالی جناب. گلدا مایر و ایندرا گاندی. محمد رضا شاه: نمیدانم، فقط میتوانم بگویم زنان وقتی حکومت میکنند از مردان سرسخت‌تر هستند. خیلی بی‌رحم‌تر و خیلی به خون تشنه‌تر هستند. یعنی وقتی قدرت دارند دیگر ترحم ندارند. مثلا کاترین مدیچی. فکر کنید به کاترین روسیه، به الیزابت انگلیس، به لوکرس بورژیا با زهرهایش و دسیسه‌ها و بدخلقی‌هایش. اوریانا: با این وجود من تعجب میکنم که چرا شهبانو را به عنوان نایب السلطنه انتخاب کردید. تا اگر روزی قبل از رسیدن به سن قانونی ولیعهد مجبور به ترک سلطنت شدید، وظیفه شما را انجام دهد. محمد رضا شاه: اوه بله، اما یک شورای مشاوران نیز خواهد بود که شهبانو با آنها مشورت نماید. اما من هیچ احتیاجی به مشورت با کسی ندارم. تفاوت را میبینید؟ اوریانا: در هر صورت همسر شما قیم ولیعهد خواهد بود. به نظر شما او قادر به حکومت هست؟ محمد رضا شاه: من در زمان این تصمیم را گرفتم که حس کردم که او قادر به انجام چنین کاری هست. و فکر میکنم ما اینجا ننشسته‌ایم که فقط در این مورد صحبت کنیم. نه؟ اوریانا: مسلماً. در واقع من هنوز از شما در مورد مسائلی که برایم جالب هستند سوالی نکردم. مثلا اینکه وقتی میخواستم با مردم درباره شما صحبت کنم، در سکوتی از ترس فرو میرفتند و سعی میکردن اسم شما را به زبان نیاورند. محمد رضا شاه: تصور میکنم برایم احترام زیادی قائلند. در واقع با من چنین رفتاری ندارند. زمانی که از امریکا برگشتم، توی یک ماشین روباز تمام طول شهر از فرودگاه تا قصر حداقل 500,000 نفر دیوانه‌وار برایم کف میزنند. هورا میکشیدند و شعارهای میهنی میدادند و اصلا در سکوتی که شما میگویید نبودند. از زمانی که من پادشاه شدم و مردم 5 کیلومتر اتومبیل من را روی دست بردند تا کنون هیچ چیزی در ایران عوض نشده. از این مسئله که همه مخالف من هستند چه منظوری داشتید؟ اوریانا: خدا مرا حفظ کند عالی جناب. منظور همان بود که گفتم. در تهران مردم آنچنان از شما میترسند که حتی جرأت بیان نامتان را ندارند. محمد رضا شاه: و چرا یک خارجی باید در مورد من حرف بزند؟ منظورتان برایم واضح نیست. اوریانا: منظور من این است که خیلی عالی جناب را یک دیکتاتور میدانند. محمد رضا شاه: این را لوموند مینویسد و چه ارزشی برای من دارد؟ من برای ملتم کار میکنم، نه برای لوموند. اوریانا: یعنی این کار میکنید که شاه مستبدی هستید؟ محمد رضا شاه: نه، از بعضی جهات شاه مستبدی هستم. برای رفرم‌ها نمیشود مستبد نبود و مخصوصا در کشورهای نظیر ایران که فقط 25% مردم خواندن و نوشتن میدانند نباید از یاد برد که بیسوادی غم‌انگیز است. حداقل 10 سال زمان لازم است که آن را ریشه‌کن نمود. منظور من ریشه‌کن کردن بیسوادی در بین مردم زیر 50 سال است. باور کنید در کشوری که 3/4 مردم آن بیسواد هستند باید از طریق زور و استبداد رفرم‌ها را انجام داد. وگرنه هرگز پیشرفتی نخواهد بود. اگر من سختگیری نمی‌کردم حتی انقلاب کشاورزی را نمی‌توانستیم به انجام برسانیم و تمام برنامه‌های انقلابی هم از بین می‌رفت. اگر انقلاب من با شکست روبرو می‌شد، چپگرایان دست راستی‌ها را در عرض چند ساعت از بین می‌بردند و انقلاب سفید با آنها مدفون می‌شد. میبایستی کاری بکنم که کردم. مثلا دستور داده بودم ارتش به سوی کسانی که مخالف تقسیم اراضی هستند تیراندازی کند. بنابراین در ایران دموکراسی نیست. اوریانا: هست عالی جناب. محمد رضا شاه: بعد از بعضی جهات در ایران دموکراسی وجود دارد، حتی بیشتر از کشورهای اروپایی شما. بگذریم از این جهت که دهقانان صاحبان زمین‌ها هستند، که کارگران در سود کارخانه‌ها سهیم هستند، که کارخانه‌های عظیم صنعتی به دولت تعلق دارند و نه به شخصیت‌ها. باید بدانید انتخابات از روستاها شروع می‌شود و در سطح مشاوران محلی و شهرداری‌ها انجام می‌گیرد. در پارلمان فقط 2 حزب وجود دارد. آنها احزابی هستند که لوایح انقلاب سفید را قبول دارند و چند حزب باید وجود داشته باشد تا انقلاب سفید من را معرفی کند. در واقع این احزاب هستند که می‌توانند به اندازه کافی رأی بیاورند. دیگران حتی نمی‌توانند یک نماینده انتخاب کنند. در هر صورت من مایل نیستم بعضی از احزاب کوچک نماینده داشته باشند. آنها غیر از خراب کردن چیز دیگری نمی‌خواهند. عوض اینکه به کشورشان و شاهشان قسم بخورند، به کس دیگری قسم می‌خورند. آنها خائن هستند و من باید دیوانه باشم که به آنها اجازه اظهار وجود بدهم. اوریانا: عالی جناب، شاید منظورم را خوب بیان نکردم. منظورم آن نوع دموکراسی است که ما در غرب داریم، یعنی رژیمی که به هر کس اجازه می‌دهد هر طور که می‌خواهد فکر کند و بر پایه پارلمان استوار است که احزاب کوچک نیز می‌توانند نماینده داشته باشند. محمد رضا شاه: من دموکراسی را نمی‌خواهم، چون نمی‌دانم با این دموکراسی باید چه کار کرد. همه‌اش را به شما می‌بخشم. می‌توانید آن را برای خودتان نگه دارید. بعد از چند سال متوجه خواهید شد چون این دموکراسی زیبای شما را به کجا می‌برد. اوریانا:
شاید کمی شلوغ است، اما به بشر و آزادی فکرش احترام می‌گذارد. محمد رضا شاه: آزادی افکار، دموکراسی با کودکان 5 ساله‌ای که اعتصاب می‌کنند و در خیابان‌ها به راه می‌افتند، این دموکراسی و آزادی است؟ اوریانا: بله عالی جناب. محمد رضا شاه: برای من نیست و میخوام بپرسم چقدر در دانشگاهتان درس خوانده اید؟ اگر اینطور در دانشگاهتان ادامه تحصیل بدهید، چطور میتوانید با تکنولوژی امروز همگام باشید و با کمبود آمادگی فکر نمی‌کنید که نوکر آمریکایی‌ها یا یک کشور طبقه 3 و 4 بشوید؟ فقط دموکراسی و آزادی را یاد گرفته اید. اما این کلمات چه مفهومی دارد؟ اوریانا: مفهومش این است که مثلا کتاب‌ها را از پشت ویترین کتابفروشی‌ها جمع نمی‌کنند. زمانی که نیکسون وارد تهران شد، کتاب مرا که در مورد ویتنام است را از پشت ویترین کتابفروشی‌ها جمع‌آوری کردید و بعد از عزیمت او دوباره اجازه فروش گرفت. محمد رضا شاه: نکند اسم شما در لیست سیاه من باشد. اوریانا: اینجا در تهران؟ نمیدانم. شاید. من توی لیست سیاه همه هستم. محمد رضا شاه: ولی من شما را در قصر خودم پذیرفتم. شما پهلوی من نشسته اید. اوریانا: این از لطف شماست عالی جناب. محمد رضا شاه: نه خیر، این از وجود آزادی و دموکراسی در ایران است. اوریانا: عالی جناب، اگر من به جای اینکه ایتالیایی باشم، ایرانی بودم و در اینجا زندگی می‌کردم و همینطور که فکر می‌کردم و می‌نویسم، فکر می‌کردم و می‌نوشتم، یعنی اگر از شما انتقاد می‌کردم، مرا به زندان می‌انداختید؟ محمد رضا شاه: ممکن بود. اگر همینطور که فکر می‌کنید و می‌نویسید با قوانین ما مطابقت نداشته باشد، دادگاهی و محکوم می‌شدید. اما بین خودمون بماند، فکر نمی‌کنم در ایران انتقاد کردن از من کار ساده‌ای باشد. یعنی برای چه چیز باید از من انتقاد کنید؟ برای سیاست خارجی من، برای سیاست نفتی من، برای تقسیم اراضی بین دهقانان، برای اینکه اجازه دادم کارگران در سود ویژه کارخانه‌ها شریک شوند و 49% سهام کارخانه را بخرند، برای مبارزه با بیسوادی و بیماری؟ اوریانا: نه عالی جناب، من به خاطر این چیزها به شما حمله نمی‌کنم، ولی حق دارم به خاطر اختناقی که در ایران برای متفکران و دانشجویان وجود دارد انتقاد کنم. مثلا به من گفتند زندان‌هایتان آنچنان پر شده که دستگیر شدگان در میدان‌های نظامی نگهداری می‌کنند. راستی در ایران چقدر زندانی سیاسی وجود دارد؟ محمد رضا شاه: به طور دقیق نمی‌دانم. باید دید منظور شما از زندانی سیاسی چیست. اگر مقصودتان کمونیست‌ها باشد، آنها را زندانی سیاسی نمی‌شناسم، برای اینکه حزب توده غیر قانونی است. بنابراین از نظر من یک توده‌ای زندانی سیاسی نیست، بلکه یک مجرم معمولی است. اگر هم منظورتان کسانی است که با حمله‌های مسلحانه در ایران زنها و بچه‌های بیگناه را می‌کشند، آنها را زندانی سیاسی نمی‌دانم. در واقع با آنها رحم هم نمی‌کنم. من همیشه کسانی که به جان من سوء قصد کردند و سعی کردند مرا بکشند را بخشیدم، ولی هرگز نسبت به جانیانی که شما آنها را پارتیزان می‌نامید و یا کسانی که به کشور خیانت کردند ذره‌ای رحم نداشتم. این آدم‌ها قادر هستند حتی فرزند مرا بکشند و بر ضد امنیت کشور برخیزند. آدم‌هایی که باید از بین بروند. اوریانا: در واقع آنها را تیرباران می‌کنید، درست است؟ محمد رضا شاه: آنها را که مرتکب قتل شدند، بله. توده‌ای‌ها محکوم به زندان‌های کوتاه و طویل مدت می‌شوند. من نمی‌دانم شما در مورد اعدام و غیره چگونه فکر می‌کنید. بعضی از قضاوت‌ها به نوع تربیت، فرهنگ، آب و هوا و غیره مربوط می‌شود که ممکن است برای یک کشور خوب و برای سرزمین دیگری بد باشد. مثلا 2 عدد تخم سیب را بردارید و یکی را در تهران و دیگری را در روم بکارید. درخت سیبی که در تهران رشد خواهد کرد، هرگز با درخت سیبی که در روم رشد می‌کند مشابه نیست. به همین علت در ایران اعدام بعضی از اشخاص لازم است. اوریانا: شما در مورد آلنده رئیس جمهور مقتول شیلی چه فکر می‌کنید؟ محمد رضا شاه: فکر می‌کنم مرگ او به ما یک درس می‌دهد و آن اینکه یک رهبر باید زنگی زنگ باشد یا رومی رو. انسان یا باید انقلابی باشد یا معرف قانون و امکان ندارد کسی بتواند هم انقلابی باشد هم معرف قانون. اگر آلنده می‌خواست به شیوه عقاید مارکسیستی خود حکومت کند، پس چرا به همان منوال عمل نکرد؟ زمانی که کاسترو به قدرت رسید، حداقل 10,000 نفر را به قتل رساند. شما با آن آفرین گفتید. از یک لحاظ این آفرین برازنده او هست، چون هنوز قدرت را در دست دارد. بنابراین من هم هستم و هنوز تصمیم دارم که در قدرت باقی بمانم و با زور خیلی چیزها را انجام دهم تا جایی که ثابت کنم سوسیالیسم شما به آخر رسیده. پیر شده، عقب مانده و تمام شده است. 100 سال پیش در مورد سوسیالیسم صحبت می‌شد، در حالی که امروز با تکنولوژی مغایرت دارد. حتی سوسیالیست‌های سوئدی در حال شکست خوردن هستند و حتی جنگل‌ها و آب‌ها را ملی نکردند، در حالی که من این کار را کردم. اوریانا: یعنی می‌خواهید بگویید سوسیالیسم شما پیشرفته‌تر از سوسیالیسم سوئد است؟ محمد رضا شاه: مسلماً، برای اینکه سوسیالیسم سوئد نوعی تامین برای کسانی است که کار نمی‌کنند و در آخر ماه مانند کسانی که کار کردن حقوق می‌گیرند. ولی سوسیالیسم انقلاب سفید من
نوعی سوسیالیسم نو و متکی به پرداخت مزد بر مبنای کار است. شما اروپایی‌ها هرگز این چیزها را نمی‌نویسید، برای اینکه روزنامه‌های بین‌المللی در اشغال چپی هاست. آه از دست چپی ها. آنان حتی کلیساها و کشیش‌ها را در دست گرفتند. حتی آنها تبدیل به عناصر مخرب شدند. در کشورهای آمریکای لاتین و اسپانیا چپی‌ها در همان حال که از عدالت و مساوات حرف می‌زنند، از کلیسا نیز سوء استفاده می‌کنند. و در آینده خواهید دید که همین گروه شما را به کجا خواهد برد. اوریانا، به خودتان برگردیم عالی جناب. اینکه چنین سخت و شاید هم غمگین پشت نقاب سنگین پدرتان پنهان شدید و به شدت تحت نفوذ او قرار گرفتید. محمد رضا شاه اصلاً چنین نیست و هیچ کس نمی‌تواند مرا زیر نفوذ خود بگیرد. قبلا گفتم من از لحاظ محبت به پدرم وابستگی داشتم و تمجیدش می‌کردم، ولی هرگز نخواستم از او تقلید کنم. حتی اگر هم می‌خواستم امکان نداشت. من و پدرم دو شخصیت کاملا متفاوت داریم. او از هیچ شروع کرد و در زمانی که به قدرت رسید ایران هیچ چیز نداشت. حتی با روس‌ها مرز هم نداشت. پدرم می‌توانست با همه دوستی کند. تنها خطر از جانب انگلیسی‌ها بود که در سال 1907 ایران را با روس تقسیم کرده و می‌خواستند این سرزمین را که بین روسیه و امپراتوری هند قرار داشت سرزمین هیچ کس نباشد. در واقع من از هیچ شروع نکردم، بلکه یک تاج و تخت به دست آوردم و به محض اینکه به تخت سلطنت نشستم مأمور شدم کشوری را که به دست بیگانگان اشغال شده رو رهبری نمایم. آن وقت من فقط 21 سال داشتم. 21 سال زیاد نیست. نمی‌بایستی فقط بیگانه ها را دور نگه دارم و بس، بلکه بایستی با دست چپی‌ها و راستی‌ها نیز مبارزه می‌کردم. برای اینکه بیگانگان بر ما نفوذ بیشتری داشته باشند، دست چپی‌ها و دست راستی‌ها را به وجود آورده بودند. و این مبارزه کار آسانی نبود. مضافاً به اینکه جنگ سرد را هم که تا چند سال پیش ادامه داشت، باید به مشکلات قبلی اضافه کنم. اوریانا، از مسائل مرزی صحبت کردید. امروز بدترین همسایه مرزی کشور ایران کیست؟ محمد رضا شاه. هرگز نمی‌شود گفت، برای اینکه نمی‌دانم کدام کشور بدترین همسایه ماست. ولی در حال حاضر مجبورم بگویم عراق. همسایه دیگرمون شوروی است. ما با شوروی روابط بازرگانی و سیاسی خوبی داریم. با شوروی قرارداد لوله‌کشی گاز بستیم و با آنها گاز می‌فروشیم. همچنین از شوروی تکنیسیان می‌آوریم و جنگ سرد با آنها تمام شده. اما مسئله اساسی ما با شوروی همچنان پابرجاست. و ما همچنان شک سیاسی خودمون رو در مورد کمونیست شدن یا نشدن داریم، چون هیچ کس نمی‌تواند اینقدر دیوانه و احمق باشد که امپریالیسم روس را انکار کند. در شوروی همیشه سیاست امپریالیسمی وجود داشته و امروز چون به مکتب کمونیستی وابستگی دارد خطرناکتر است. منظورم این است که مبارزه با کشورهایی که تنها امپریالیست هستند به مراتب ساده‌تر از مبارزه با کشورهای کمونیست امپریالیست است. ماندگاری ما بسته به خواست مقاومتمان دارد. بنابراین مسئله مقاومت در برابر روس‌ها همچنان برای ما باقی است. اوریانا، ولی شما که امروز از نظر نظامی خیلی قوی هستید. محمد رضا شاه: بله قوی هستیم، ولی نه اونقدر که بتوانیم در برابر روس‌ها دوام بیاوریم. مثلا ما بمب اتمی نداریم. من احساس می‌کنم اگر جنگ جهانی سوم شروع شود، بعضی‌ها فکر می‌کنند جنگ جهانی سوم ممکن است از مدیترانه شروع شود. اما من می‌گویم که خیلی ساده‌تر و آسان‌تر ممکن است از ایران آغاز گردد. در واقع ما هستیم که مواد اولیه انرژی را در دنیا کنترل می‌کنیم. نفت برای رسیدن به بقیه دنیا از مدیترانه نمی‌گذرد، بلکه از خلیج فارس و اقیانوس هند می‌گذرد. بنابراین اگر شوروی حمله کند ما مقاومت خواهیم کرد و خواهی نخواهی در جنگ آغشته خواهیم شد و کشورهایی که کمونیست نیستند دست روی دست نخواهند گذاشت و دخالت خواهند کرد. مسلم است دنیای غیر کمونیست از دست دادن ایران را تحمل نخواهد کرد، چون می‌دانند با از دست رفتن ایران همه چیز را از دست خواهند داد. متوجه شدید؟ اوریانا: بله کاملا، و به صورت بی‌رحمانه‌ای هم. چون عالی جناب شما طوری از جنگ جهانی سوم صحبت می‌کنید که آدم فکر می‌کند همین فردا شروع خواهد شد. محمد رضا شاه: در مورد جنگ جهانی سوم صحبت کردیم، چون امکان وقوعش هست. البته امید دارم که هرگز اتفاق نیفتد، اما شاهد یک جنگ کوچک با همسایه‌ها خواهیم بود. در اصل ما جز دشمن در مرزهای خود هیچ چیز نداریم و فقط عراق نیست که ما را ناراحت می‌کند. اوریانا: و دوستان بزرگ شما، مثلا ایالات متحده آمریکا که از نظر جغرافیایی با شما فاصله زیادی دارد. محمد رضا شاه: اگر منظور شما این است که بهترین دوست ما کیست، باید بگویم آمریکا یکی از آنهاست، چون تنها آمریکا دوست ما نیست. کشورهای دیگری نیز هستند که با ما دوستی می‌کنند و ما را قبول دارند. البته آمریکایی‌ها ما را بهتر درک می‌کنند، چون منافع بیشتری در اینجا دارند. منافع اقتصادی مستقیم و منافع سیاسی غیر مستقیم. همین حالا به شما گفتم ایران شاه کلید یا حتی دقیقاً یکی از کلیدهای اصلی دنیاست. آمریکایی‌ها مجبورند به مسئولیت‌هایشان در قبال کشورهای دنیا احترام بگذارند. بنابراین از ما دفاع می‌کنند
و این مسئله به هیچ وجه استقلال ما را به خطر نمی‌اندازد و دوستی ما با امریکا ما را برده آنها نمی‌کند، چون تصمیم‌ها در ایران و در تهران گرفته می‌شود، نه در واشنگتن یا جای دیگر. من با نیکسون هم عقیده هستم، همونطور که با دیگر رئیس جمهورهای امریکا موافق بودم. اگر ببینم که با من مثل یک دوست رفتار می‌کند، به دوستیم ادامه می‌دهم. اوریانا: آمریکایی‌ها دوستان خوب اسرائیلی‌ها هستند و در این اواخر شما روش سرسختانه‌ای در مورد آنها به کار برده‌اید و ضمن نزدیکی به اعراب سعی کردید روابطتان را با آنها بهتر کنید. محمد رضا شاه: سیاست بر پایه و اساسی ساخته شده که نمی‌توانیم قبول کنیم کشوری زمین‌های دیگران را غصب کند. برای اینکه اگر امروز این بلا بر سر اعراب آمده، ممکن است فردا بر سر ما بیاید. به من خواهید گفت که همیشه این گونه بوده و مرزها مرتباً با جنگ‌ها تغییر یافته است. قبول، ولی دلیل خوبی نیست که این نوع استدلال با ارزش باشد. ضمناً گفتنی است که ایران در سال 1967 راه حل سازمان ملل متحد را قبول کرده. اگر اعراب اعتمادشان را نسبت به سازمان ملل متحد از دست بدهند، چگونه میتوان با آنها فهماند که شکست خوردند؟ ما باید جلوی آنها را بگیریم که دوباره جنگ نکنند تا پیروز شوند، نکند با استفاده از اسلحه نفت به سرشان خواهد زد. در واقع دارد به سرشان میزند. اوریانا: عالی جناب، شما حق را به اعراب میدهید در حالی که نفت خود را به اسرائیل میفروشید. محمد رضا شاه: نفت از طریق شرکت‌های نفتی فروخته می‌شود. نفت ما به همه جای دنیا می‌رود. برای چه به اسرائیل نرود؟ اگر هم به اسرائیل می‌رود چرا باید برایم مهم باشد؟ هر کجا می‌رود برود. در مورد روابط ما با اسرائیل هم باید بگویم ما در اورشلیم سفارتخانه نداریم، ولی تکنیسیان‌های اسرائیلی در ایران هستند. ما مسلمان هستیم ولی عرب نیستیم و سیاست خارجی کاملا مستقلی داریم. اوریانا: یعنی فکر نمی‌کنید در آینده با اسرائیل روابط سیاسی برقرار کنید؟ محمد رضا شاه: نه، یا بهتر بگویم تا زمانی که مسئله زمین‌های اشغالی عرب از طرف اسرائیل حل نشده و آنها نیروهای نظامی خودشون را از اونجا بیرون نبردند، ما با آنها هیچ گونه روابط سیاسی برقرار نخواهیم کرد. اگر اسرائیلی‌ها بخواهند در صلح زندگی کنند، راهی جز تخلیه اراضی اشغالی برایشان باقی نمی‌ماند. چون فقط عرب نیستند که مقادیر متناوبی صرف هزینه‌های نظامی خود می‌کنند، بلکه اسرائیلی‌ها نیز به همین منوال عمل می‌کنند و من نمی‌توانم درک کنم که عرب و اسرائیل تا کی می‌توانند به این جنگ ادامه بدهند. چون در اسرائیل نیز نارضایی‌ها و اتفاقات جدیدی مانند اعتصاب و غیره به وقوع پیوسته. من بیشتر در مورد اسرائیلی‌های جوان فکر می‌کنم و نیز اسرائیلی‌هایی که از اروپای شرقی آمدند و می‌خواهند که با آنها غیر از دیگر مردم اسرائیل رفتار شود. اوریانا: شما ضمن جواب به یکی از پرسش‌های قبلی به من گفتید که ایران در آینده یک قدرت جهانی خواهد شد. منظورتان از این ادعا همان پیشبینی اقتصاددانان است که گفتند تا 36 سال دیگه ایران باید ثروتمندترین کشور دنیا باشد؟ محمد رضا شاه: اطلاق ثروتمندترین کشور دنیا شاید اغراق باشد، اما اطلاق یکی از 5 کشور بزرگ و قوی با آن اغراق‌آمیز نیست. و ظرف 36 سال آینده ایران همسطح شوروی، آمریکا، فرانسه و ژاپن خواهد شد. چین را به حساب نمی‌آورم، چون نه ثروتمند است و نه ثروتمند خواهد شد. برای اینکه پیش بینی می‌شود تا 25 سال آینده جمعیت آنها به 1 میلیارد و 400 میلیون نفر برسد، در حالی که جمعیت ما طی همین مدت به حداقل 60 میلیون نفر خواهد رسید. بله، ثروت بزرگ و قدرت بزرگ در انتظار ماست. کمونیست‌ها هر چه می‌خواهند بگوید، بی جهت نیست که ما کنترل تولید مصر را برنامه‌ریزی کردیم. نکته‌ای که می‌خواهم به آن برسم این است که اگر کشوری به طور اقتصادی ثروتمند باشد، از نظرهای دیگر نیز ثروتمند خواهد شد. در زمینه بین‌الملل به قدرت خواهد رسید. منظور من از اقتصاد فقط نفت نیست، بلکه اقتصاد موازنه شده‌ای است که تمام محصولات صنعتی، کشاورزی، صنایع دستی و الکترونیک را در بر می‌گیرد. ما در نظر داریم از اقتصاد فرش به اقتصاد کامپیوتر برسیم. به همین جهت فرش را نگه داشتیم و با آن کامپیوتر اضافه کردیم. فرش‌های دستی می‌بافیم ولی ماشینی آن را نیز می‌سازیم. موکت هم تولید می‌کنیم و هر سال میزان تولید محصولات خودمون رو 2 برابر افزایش میدیم. نشانه‌هایی وجود دارد که نشان می‌دهد در آینده ما قدرت بزرگی خواهیم شد. به طور مثال 10 سال پیش، یعنی زمان شروع انقلاب سفید، ما فقط تعداد 1 میلیون دانش آموز داشتیم که امروز هم تعداد به 3 میلیون و 100 هزار نفر رسیده و تا 10 سال آینده به 5 میلیون نفر نیز خواهد رسید. اوریانا: عالی جناب، شما گفتید که ثروتتان فقط نفت نیست. همه می‌دانند که داشتن کامپیوتر، ماشین‌آلات مخصوص فرش بافی و غیره را از طریق نفت به دست آورده‌اید و ثروت آینده‌تان را نیز به آن مدیون خواهید بود. می‌خواهم سوال کنم که سیاست نفتی کشورتان نسبت به مغرب چگونه است و چگونه خواهد بود؟ محمد رضا شاه: خیلی ساده است. ما نفت داریم ولی نمی‌توانیم آن را بنوشیم.
ولی می‌دانیم که می‌توانیم حد اکثر استفاده را از آن ببریم بدون اینکه از آن به عنوان حربه‌ای بر علیه باقی مانده دنیا استفاده کنیم. بنابراین سیاستی پیش گرفتیم که به همه بدون هیچ تبعیض و تفاوتی نفت بفروشیم. البته انتخاب مشکلی بود و هرگز فکر نمی‌کردیم که روزی با کشورهای عربی همگام شده و دنیای غرب را از حربه آن مورد تهدید قرار دهیم. قبلا هم گفتم ایران کشوری است مسلمان و مستقل، ولی عرب نیست و تصمیمی که عرب می‌گیرند برای ایران قابل عمل نمی‌باشد. ایران احتیاج مبرم به پول دارد و با نفت می‌توان پول فوق‌العاده زیادی به دست آورد. تفاوت من با عرب در همینجاست. چون کشورهایی که میگویند ما به غرب نفت نمی‌فروشیم نمی‌دانند با پولان چه کار کنند. بنابراین به آیندهشان فکر نمی‌کنند. اغلب کشورهایی که نفت خود را نمی‌فروشند 600 یا 700 هزار نفر جمعیت دارد و با داشتن پول در بانک‌ها می‌توانند 4 سال راحت زندگی کنند بدون آنکه نیازی به فروش یک قطره نفت داشته باشند. اما من نه. من با 31 میلیون نفر جمعیت و اقتصادی که باید پیشرفت کند و رفرمی که باید اجرا شود احتیاج به پول دارم و میدونم پول نفت را به چه مصارف برسانم و نمیتوانم به خودم اجازه بدهم که پمپ نزنم و نفت ایران را نفروشم. اوریانا، ضمن اینکه قذافی از شما به عنوان یک خائن نام میبرد. محمد رضا شاه: خائن؟ کی خائن است؟ ملی که 51% از سهامی که قبلا در دست شرکت‌های نفتی خارجی بود به دست گرفتم. فکر نمی‌کردم قذافی چنین توهینی به من بکند. و ببینید، اصلا من این آقای قذافی را قبولش ندارم. فقط میتوانم به او بگویم که انشالله بتواند به کشورش خدمت کند و به خاطرش میآورم که نباید بیش از اندازه لاف بزند و رجزخوانی کند، چون منابع نفتی لیبی تا 10 سال دیگر کاملا تمام خواهد شد، در صورتی که نفت ما حدود 30-40 سال و شاید هم 50-60 سال دیگر طول خواهد کشید تا تمام شود. البته منوط به این که منابع نفتی جدید در کشور ما پیدا نشود که امکان زیادی هست منابع نفتی جدید کشف گردد. ولی اگر هم منبع جدید دیگری کشف نشود، باز هم ما محترمانه میتوانیم به جایی که مورد نظرمان است برسیم. محصولات ما روز به روز بیشتر می شود و با چشم کاملا قابل رؤیت است. یعنی تا 3 سال دیگر ما می توانیم روزانه 8 میلیون باریل تولید کنیم. 8 میلیون باریل رقم کوچکی نیست. اوریانا: در هر صورت عالی جناب، دشمنان زیادی برای خودتان تراشیدید. محمد رضا شاه: این رو من هنوز نمیدانم. در واقع هنوز اوپک تصمیم قطع نفت به غرب را نگرفته و امکان دارد عقیده‌ام در مورد عدم استفاده از نفت به عنوان حربه‌ای علیه غرب مورد تقلید اعراب نیز قرار بگیرد و با اطمینان میتوانم بگویم اگر همه‌شان از این طرح استقبال نکنند، گروه اعظم آنها از این طرح استقبال خواهد کرد، چون بعضی از کشورها به اندازه ایران استقلال ندارند و مهندسینی که ما داریم در اختیارشان نیست و ملتی هم که پشت سر من ایستاده پشت سر آنها قرار ندارد. من میتوانم دستور بدهم و آنها نمیتوانند. فروختن نفت به طور غیر مستقیم چندان آسان نیست و سالهای سال انحصار آن را فقط شرکت‌های خارجی در اختیار داشتند و حتی اگر اعراب راه من را دنبال کنند خیلی آسانتر و مسلم‌تر خواهد بود اگر کشورهای غربی فقط خریدار باشند و ما فروشند. دشمنی، نفاق و حق و سکوت وجود نخواهد داشت. بله، شاید من مثال خیلی خوبی باشم. من راه خود را مستقیم ادامه می‌دهم. دروازه‌های ما برای همه باز است و هر کس بخواهد می‌تواند بیاید و قرارداد ببندد. البته بگویم که خیلی‌ها هم پیش قدم شدند. انگلیسی‌ها، آمریکایی‌ها، هلندی‌ها، آلمانی‌ها و ژاپنی‌ها. اول همه‌شان خجالت می‌کشیدند، اما حالا تمایل آنها بیشتر است. اوریانا: و ایتالیایی‌ها؟ محمد رضا شاه: در حال حاضر به ایتالیایی‌ها زیاد نفت خود را نمی‌فروشیم و در حال مذاکره در مورد موافقتنامه مهم با عینی هستیم. ما با عینی می‌توانیم روابط خیلی خوبی داشته باشیم، همچنان که با ایتالیایی‌ها روابط بسیار خوبی تاکنون داشتیم. از زمان ماتئی و از موقعی که برای اولین بار موفق شدیم دیوارهای استثمار شرکت‌های خارجی را بشکنیم، شاید ماتئی بود که با اون موافقتنامه‌ای در سال 1957 امضا کرد. نمی‌دانم دیگران در مورد او چه می‌گویند. برای من هم مشکل هست که دقیقاً درباره اون نظر بدهم. از اون خیلی خوشم میومد. مرد. خیلی خوب بود و این قدرت را داشت که آینده را بخواهد. اون شخصیت واقعاً والایی داشت. اوریانا: در واقع اون را کشتند. محمد رضا شاه: شاید، ولی اون نمیبایست با آن هوای بد پرواز میکرد. در میلان مه زمستانی بیش از اندازه غلیظ میشود و نفت میتواند واقعا یک نفرین بشود. اما شاید هم که واقعا تقصیر بدی هوا نبود. در هر صورت واقعا حیف شد، حتی برای ما. در هر صورت نمیتوانم بگویم که با مرگ ماتئی روابط ما با عینی متوقف شده. نه. در حال حاضر داریم به یک موافقتنامه خیلی خیلی مهم نزدیک میشویم. ماتئی هم نمیتوانست بیشتر از این کاری انجام دهد، چون ما داریم به حد اکثری که میتوانیم برسیم میرسیم. فقط اگر ماتئی زنده بود امکان داشت زودتر به این موافقتنامه ها برسیم.
اوریانا: میخوام قبل از ادامه بحثمان نکته مربوط به قطع صدور نفت به کشورهای غربی را تمام کنیم و آنگاه به سایر مسائل بپردازیم. فکر نمی‌کنید که اعراب بالاخره بخواهند از حربه نفت استفاده کنند و شیرهای نفت خود را به روی غرب ببندند؟ محمد رضا شاه: جواب این پرسش شما چندان آسان نیست. گفتن قطعی آره یا نه هم کار مشکلی است. ولی خودم بیشتر به این عقیده هستم که نه بگویم. زیرا بستن شیرهای نفت به روی مصرف کنندگان غربی، آن هم از سوی اعراب، واقعاً به معنی چشم پوشیدن از منشأ یک سود کلان است. و این تصمیمی است که اعراب نمی‌توانند به آسانی اتخاذ کنند. و من در همین جا می‌توانم به جرأت بگویم که اکثر کشورهای عرب صادرکننده نفت راه قذافی را ادامه نخواهند داد. البته ممکن است کشورهایی باشند که از قذافی در زمینه‌های قطع صدور نفت به کشورهای غربی تبعیت کنند، ولی اکثر آنها خیلی محتاج پول هستند و کمتر احتمال می‌رود که چنین کاری بکنند. اوریانا: آیا قیمت نفت بالا خواهد رفت؟ محمد رضا شاه: مسلماً بهای نفت از اینی که هست گرانتر خواهد شد و این خبر ناخوشایند و بد را کسی به شما می‌دهد که در این مورد صاحب نظر است، چون من در مورد نفت همه چیز را می‌دانم و واقعاً یکی از برجسته‌ترین تخصص‌های من همین است. بنابراین از من متخصص میگویم قیمت نفت باید بالا برود و راه حل دیگری هم وجود ندارد و این دقیقاً همون راه حل نیست که شما غربی ها پیش پای کشورهای صادرکننده نفت گذاشتید، چون شما بودید که اینطور خواستید. قیمت گندم را 300% افزایش دادید و همینطور شکر، سیمان و قیمت مواد پتروشیمی را به بی‌نهایت رساندید. یعنی شما هستید که نفت خام را می‌خرید و به مواد پتروشیمی تبدیل کرده و 100 برابر بهایی که از ما خریدید به خود ما می‌فروشید. یعنی وقتی شما کالاها و فرآورده‌هایتان را به قیمت گران در اختیار ما قرار می‌دهید، ما نیز حق داریم نفت ما را به شما گران بفروشیم. مثلا به 10 برابر. اوریانا: چه میگویید؟ به 10 برابر بیشتر؟ محمد رضا شاه: بله، این شما هستید که ما را مجبور می‌کنید قیمت نفت را بالا ببریم. مسلما شما برای گران فروشی‌هایتان دلایل خوبی دارید. طبیعی است ما هم برای خود دلایلی داریم. در اصل تا ابد که نمی‌توانیم با هم جدال کنیم تا 100 سال دیگر. شاید هم مقداری کمتر یا بیشتر داستان نفت پایان خواهد رسید و درست در شرایطی که احتیاج به نفت و فرآورده‌های نفتی روز به روز بیشتر می‌شود، منابع آن تمام خواهد شد و بشریت مجبور است که تا اون موقع انرژی‌های دیگری کشف کند. چه می‌دانم، مثلا انرژی خورشیدی یا انرژی اتمی و غیره. راه حل‌های زیادی باید باشد، ولی آنچه مسلم است یک راه و دو راه کافی نیست. به هیچ وجه کافی نیست. مثلا باید توربین‌هایی که با امواج دریا به کار می‌افتد ساخت، یا در این فکر بود که آب شور دریا رو به وسایل اتمی شیرین کرد، یا اینکه کف دریاها رو سوراخ کرد و در عمق مثلا 10,000 متری کف دریاها به نفت رسید، یا در قطب شمال به کاوش و جستجو پرداخت. نمیدانم، شاید 1001 کار دیگر هم بتوان کرد، اما یک چیز را خوب میدانم و آن این که نفت را نباید بیهوده حرام کرد و این بوده که ما داریم از نفت استفاده میکنیم یک جنایت است. اگر فقط فکر کنیم که نفت به زودی تمام خواهد شد، اگر به خاطر بیاوریم که از نفت میشود صدها هزار نوع ماده پتروشیمی به دست آورد، اگر فقط فکر کنیم شاید مصرف نفت خام برای به کار انداختن ژنراتورهای برق بدون در نظر گرفتن ارزش حیاتی آن یک جنایت باشد، زمانی که از نفت صحبت و گفتگو می شود تنها مسئله پول مطرح نیست. بایکوت کردن کشورهای غربی از سوی قذافی هم مطرح نیست، بلکه مسئله اساسی و حیاتی قابل تأمل و تفکر این است که نفت تا ابد وجود نخواهد داشت و بایستی از همکنون در فکر پیدا کردن انرژی های دیگری برای جانشینی آن بود. اوریانا: آه از این نفت نفرین شده. محمد رضا شاه: بعضی مواقع با خودم فکر میکنم که حق با شما و همه آنهای دیگری است که نفت را نفرین شده میدارند و گاهی هم به این نتیجه میرسم که اینطور نیست. ولی آنچه قطعیت دارد این است که تاکنون بیش از هر چیز درباره این نفت به قول شما نفرین شده گفتند و نوشتند. اما اگر نظر مرا بخواهید میتوانم بگویم گاهی از یک طرف خیلی خوب است و گاهی از یک طرف دیگر از بزرگترین ناراحتی هاست، برای اینکه خطر بزرگی را به دنبال خود میکشد و بالاخره ممکن است یک روز دنیا به خاطر این ماده سیاه و نفرین شده و در این حال زندگی ساز منفجر شود. کاش همه مثل من مبارزه میکردند. میبینم که میخندید. چرا؟ اوریانا: میخندم والی جناب، برای اینکه وقتی شما از نفت حرف میزنید کاملا عوض میشوید، روشن میشوید و میلرزید و شخصیت دیگری پیدا میکنید. عالی جناب، در این حالت من بدون آنکه شما را کاملا بشناسم حس میکنم شما آمیزه‌ای از دو چهره کاملا متفاوت هستید. مثلا آمیزه‌ای از یک چیز بسیار قدیمی و یک چیز کاملا مدرن. و شاید همین عناصر هستند که در درون شما مخلوط میشود، یکی غربی و دیگری شرقی. محمد رضا شاه: ما ایرانی ها تفاوت چندانی با شما غربی ها نداریم.
به طور مثال اگر زنان ایران چادر دارن، شما هم چادر در کلیسای کاتولیک را دارید. اگر بعضی از مردان ما چند همسر دارن، مردان شما نیز دارای معشوقه‌های متعددی هستند. همانطور که ما به خوابنمایی اعتقاد داریم، شما هم به آن اعتقاد دارید. اگر شما احساس برتری می‌کنید، ما هم کمبودی نداریم. فراموش نکنید تمام آن چیزهایی که شما امروز دارید ما 3000 سال پیش به شما یاد دادیم. اوریانا، 3000 سال پیش می‌بینم که شما نیز حالا می‌خندید عالی جناب. با آن حالت افسردگی قبلی رو ندارید. اما حیف است که در مورد لیست سیاه نمی‌توانیم به توافق برسیم. محمد رضا شاه: یعنی واقعا شما در لیست سیاه من هستید؟ اوریانا: عالی جناب، شما که شاه شاهان هستید و همه چیز را می‌دانید، چطور از این مسئله آگاهی ندارید؟ من که به شما گفتم اسمم در لیست سیاه همه هست. محمد رضا شاه: حیف شد. هرچند مهم نیست. اگر هم شما در لیست سیاه دستگاه حکومتی من باشید، شما را در لیست سفید قلبم می‌گذارم. اوریانا: متشکرم عالی جناب، ولی دارید من رو می‌ترسونید. تهران، اکتبر سال 1973. اوریانا فالاچی. در این لحظه به پایان این ویدیو میرسیم و مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار و به امید دیدار.